به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. اصل 6، ارتباط و معاشرت زیادی با افراد برنده داشته باشید. فصل 9، اصل معاشرت. عامل مهمی در شکل‌گیری شخصیتی که دنبالش هستید وجود دارد. عده کمی این عامل را درک می کنند. این عامل ارتباط و معاشرت شما با دیگران است. دیگرانی که شما اجازه می دهید وارد زندگیتان شوند. آیا تا به حال فکر کرده اید که دیگران چگونه زندگی شما را شکل می دهند؟ این سوال هیچ وقت به ذهن من خطور نکرده بود تا اینکه آقای شوف گفت: جیم، قدرت تأثیر افراد را هیچ وقت دست کم نگیر. حق با او بود. تأثیر افرادی که در اطراف ما هستند بسیار قدرتمند، بسیار ظریف و بسیار تدریجی است که اغلب ما حتی متوجه چگونگی تأثیر آن نمی‌شویم. در مورد آن فکر کنید. اگر اطرافیان شما افرادی هستند که تمام درآمد خود را خرج می کنند، به احتمال بسیار زیاد شما نیز آدم ولخرجی خواهید شد. اگر اطرافیان شما افرادی هستند که بیشتر به دیدن مسابقات کشتی می روند تا کنسرت، احتمالاً شما نیز به آنها ملحق خواهید شد. این حالت را فشار همتا یا تأثیر معاشرت می گویند. اما این مسئله حتی از این هم فراتر می رود. اگر اطرافیان شما افرادی هستند که فکر می کنند کمی تقلب کردن کار بدی نیست، ممکن است شما نیز متقاعد شوید که میانبرهای درستی را انتخاب نکنید. در واقع مردم می توانند به صورت تدریجی شما را شکل دهند و شما بعد از 10 سال از خودتان بپرسید من چطور به اینجا رسیدم؟ و این لحظه ای نیست که شما با آن خیلی خوشحال شوید. برای جلوگیری از تلف کردن وقت خودتان با افراد ناجور شما باید از 3 سوال بنیادین از خود بپرسید. 1. وقت خودم را با چه کسی می گذرانم؟ 2. آنها برای من چه کاری انجام می دهند؟ 3. آیا این ارتباط برای من مفید است؟ این سوالات را فراموش نکنید. به زمانهایی نگاه کنید که شما با هر کدام از همکاران اصلی خود می گذرانید. آیا این زمانی که صرف می کنید مثبت و سازنده است یا منفی و مخرب؟ مطمئن نیستید. خب، پس درباره این چیزها فکر کنید. آنها باعث می شوند شما چه کاری انجام دهید؟ آنها باعث می شوند به چه مواردی گوش کنید؟ آنها باعث می شوند چه چیزی بخوانید؟ آنها باعث می شوند کجا بروید؟ آنها باعث می شوند به چه چیزهایی فکر کنید؟ آنها باعث می شوند طرز حرف زدن شما چگونه باشد؟ آنها باعث می شوند چه احساسی داشته باشید؟ آنها باعث می شوند چه چیزهایی را بگویید؟ سرانجام پس از آنکه واقعا این موارد را درک کردید، این سوال پایانی را از خودتان بپرسید: آیا ارتباطات فعلی من کمک می کند تا در مسیری که از طریق هدف گذاری انتخاب کردم رشد کنم؟ اگر به اندازه کافی خوششانس باشید که به این سوال پاسخ مثبت دهید، برای شما خوشحال خواهم بود. اما اگر درباره پاسخ این سوال مطمئن نیستید، وقت آن است که به ارزیابی روابط خود با برخی از بازیگران اصلی زندگی خود بپردازید. فردی میگوید من اینجا زندگی میکنم، اما مهم نیست من با این افراد ارتباط دارم، اما آنها مشکلی برای من ایجاد نمی کنند. خب، او در اشتباه است. همه چیز مهم است. این ارتباط خوبی است که آن را به یاد داشته باشید. هر چیزی مهم است. این کتاب با کتاب‌های بسیاری تفاوت دارد، زیرا با واقعیت سر و کار دارد، نه تفکرات آرزومندانه.
در حقیقت یکی از اهداف اصلی این کتاب این است که شما بگویید روزهای جدی نگرفتن تمام شده است. من واقعا میخواهم بدانم که چه چیزی تبدیل شده ام و در حال تبدیل شدن به چه چیزی هستم. میخواهم بدانم که نقاط قوت و ضعف من چیست، چه چیزی میتواند من را کنترل کند، چه چیزی بر من تأثیر میگذارد، به چه چیزی اجازه دادم که زندگی من را تحت تأثیر قرار دهد. بنابراین کمی درباره آن فکر کنید. هر چیزی ارزش این را دارد که کمی درباره آن فکر کنید. به خصوص فکر کردن درباره قدرت نفوذ و تأثیر. شاید شما داستان درباره پرستوی کوچک را شنیده باشید. این پرستو یک چشمش را با بال خود گرفته بود و به تلخی گریه می کرد. یک جغد نزدیک او پرواز کرد و پرسید: هی پرنده کوچولو، چه شده؟ پرستو بالش را کنار زد و زخمی را نشان داد که زمانی چشمش آنجا بود. جغد هوهو کرد و گفت: حالا میفهمم تو گریه میکنی چون کلاغ به چشمت نوک زد. پرستو با ناراحتی جواب داد: نه، من به این خاطر گریه نمی کنم که کلاغ با نوکش به چشمم زد. من گریه می کنم چون اجازه دادم که او این کار را بکند. آیا کسی وجود دارد که بینایی را از شما گرفته باشد؟ آیا کسی وجود دارد که در تلاش است شما را از دیدن رویاهای خودتان محروم کند؟ هی، آسان است که اجازه دهیم تأثیرات ویژه، تأثیرات منفی زندگی ما را شکل دهند. آسان است که اجازه دهیم معاشرت‌ها جهت ما را تعیین کنند. آسان است که اجازه دهیم عقاید ما غرق کنند. آسان است که اجازه دهیم جزرومت‌ها بر ما چیره شوند و همچنین آسان است اجازه دهیم که فشارها زندگی ما را شکل دهند. سوال این است: آیا این چیزی است که شما می‌خواهید؟ آیا شما در حال تبدیل شدن، دستیابی و کسب چیزی هستید که می‌خواهید؟ یا شما اجازه می‌دهید دیگران رویاهای شما را بدزدند؟ جدایی و عدم ارتباط. پس از تجزیه و تحلیل روابط فعلیتان مشخص شد که در باغ ارتباطات خود چند تا علف هرز دارید. چند چیز وجود دارد که می توانید انجام دهید. اول، شما می توانید خود را از کسانی جدا کنید که برای رفاه شما مخرب هستند. قبول دارم این کار سختی است، مخصوصا اگر آن فرد یک عضو خانواده باشد. اما اگر شخصی وجود دارد که از تلاش برای مسدود کردن راه رسیدن شما به اهداف، باورها و آرزوهایتان خوشحال می شود، از شر تأثیر او خلاص شوید. به یاد داشته باشید این می تواند انتخابی باشد که کیفیت زندگی شما را نجات دهد. البته زندگی به ندرت تا این حد ساده نیست. گاهی اوقات ما مجبور به صرف زمانی با افراد ناخوشایند مانند همکاران، شر کاری، تجاری و سایر افراد هستیم. در این شرایط که شما نمی توانید هیچ ارتباطی نداشته باشید، سعی کنید این ارتباط محدود باشد. همچنین شرایطی وجود دارد که در آن ارتباط به ظاهر دلپذیر می تواند در دراز مدت تأثیر منفی در زندگی ما داشته باشد. اگر 2 روز در هفته با دوستان بنوشید، ممکن است در نهایت زندگی شما به طور خطرناکی از تعادل خارج شود. عواقب 5، 10، 20 سال دیگر می تواند ویرانگر باشد. آسان است که اعتدال داشته باشیم. تمام چیزی که شما نیاز دارید این است که وقت زیادی را صرف چیزهای جزئی با افراد فرعی نکنید. افراد آگاه اقدامات خود را سبکسنگین می کنند. آنها می دانند چه چیزی مهم است و چه چیزی جزئی. آنها اغلب با چنین چیزهایی گیج نمی شوند.
البته افراد آگاه هم به طور قطع دوستان عادی دارند. تفاوت در این است که به جای گذراندن وقت زیادی با این دوستان عادی، آنها زمانهای نسبتاً بی اهمیت و آرامی را با دوستان عادی خود می گذرانند. نکته در این است که آنها وقت خود را زیاد صرف دوستی های جزئی نمی کنند. این زندگی شماست. شما می توانید زمان خود را با هر کس و به هر شکل که می خواهید بگذرانید، اما من فکر نمی کنم که شما روی این کتاب سرمایه گذاری کرده اید که بیاییم و شما را با حرفهایم بخندانم. شما باید به اولویت‌ها و ارزش‌های خودتان از جمله روابط خود فکر کنید و آنها را ارزیابی کنید. زمان شما در این دنیا خیلی کوتاه‌تر از آن چیزی است که آن را به بطالت بگذرانید. روابط خود را گسترش دهید. بگذارید از موضوع عدم برقراری ارتباط به یک موضوع شادتر حرکت کنیم. روابط خود را گسترش دهید. در اینجا به قانون گسترش روابط اشاره می کنیم. زمان بیشتری را با افراد درست بگذرانید. چه افراد درست هستند. این بستگی به اهداف و مقصدهای شما دارد. اما به طور کلی به دنبال افرادی باشید که دارای فرهنگ و دارایی هستند. افرادی که وقت خود را صرف تفکر عمیق در مفهوم زندگی می کنند و کسانی هستند که کارهای بزرگی را از طریق انضباط و پشتکار به سرانجام می رسانند. این همان چیزی بود که آقای شوف مدتی بعد دیدارمان به من توصیه کرد. او گفت اگر واقعا به دنبال موفقیت باشی، اطرافیان تو باید افراد درستی باشند. و سپس با نگاه غیر عادی ادامه داد البته در شرایط فعلی تو باید طرح و برنامه ریزی این کار را انجام دهی. و حرف او درست بود. واقعا ارتباط با افراد موفق آنقدرها هم سخت نیست. فقط در جامعه خود حضور داشته باشید. من دوستی دارم که کاری را شروع کرد. سپس او به اتاق بازرگانی شهر خود پیوست و در چند کمیته فعال شد و خیلی زود خودش را دید که با نفوذترین افراد شهر او را به بازی تنیس دعوت می کردند. می بینید ایجاد ارتباطات جدید خیلی سخت نیست. همچنین همانطور که در فصل قبل بحث کردیم روی اشتهای افراد ثروتمند سرمایه گذاری کنید. فرد ثروتمندی را برای غذا به بیرون دعوت کنید. نمی توانید درک کنید که در 1 یا 2 ساعت از صحبت با افراد ثروتمند چه چیزهایی را می توانید بیاموزید. در گسترش ارتباط خود اولویت‌های زندگی خود را بررسی کنید. این کار را ارتباط هدفمند می‌گویند. به عنوان مثال برخی از افراد موفق در حوزه کاری خودتان را پیدا کنید. برخی از افراد سالم را پیدا کنید تا شما را تشویق کنند که برنامه‌ای برای تمرین و تغذیه داشته باشید. کسی را پیدا کنید که می‌داند چگونه زندگی می‌کند تا به شما اسرار یک سبک زندگی پرارزش را یاد دهد. و درباره گسترش دوستی با این افراد خجالت نکشید. بیشتر افراد موفق دوست دارند دانش خود را با دیگران به اشتراک بگذارند. احتمالاً به همین دلیل است که آنها در وهله اول موفق هستند. مردم موفق به دنبال کسانی هستند که آنها را تحسین می کنند. آنها درک می کنند که الهام و دانش می تواند از نوع ارتباط مناسب به دست آید. من نیز از این قانون مستثنا نیستم. من با فردی در ارتباط هستم. فردی که دوست دارم زمان زیادی را با او بگذرانم. او یک میلیونر، یک مسافر و یک کارآفرین است. او همچنین یکی از فیلسوفان بزرگ جهان است. این دوست من دارای مهارت‌های فراوانی است، اما 2 از این مهارت‌ها به طور مثبتی عجیب هستند. اول،
او توانایی جذب اتفاقات روزانه را به صورت کاملا دقیق و مو به مو دارد. او نه تنها اتفاقات هر روز را به یاد می آورد، بلکه من اعتقاد دارم که او می تواند هر روز از زندگی بزرگسالی خود را به یاد داشته باشد. او قادر به یادآوری هر کتابی است که تا به حال خوانده است. به نظر می رسد هر واقعیتی را که می آموزد از یاد نمی برد. اگر بخواهیم بین سفر به یک کشور خارجی و یا توضیحات او درباره آن کشور یکی را انتخاب کنم، به احتمال زیاد به توضیحات او گوش می دهم. چرا؟ زیرا این دوست من هیچ چیز مهمی را فراموش نمی کند. او مانند یک اسفنج هر رویدادی را جذب می کند. استعداد دوم او قدرت بیان اوست. هنگامی که او از سفر باز می گردد، جزئیات دقیق صداها و رنگهای کشور، آداب و رسوم، نگرانی‌های مردم آن کشور، تجارب جزئی و اتفاقات مهم سفر خود را شرح می‌دهد. او می‌تواند با کلماتش همه چیزهایی که دیده و لمس کرده است را به طور هیجان انگیز و با انرژی به ما انتقال دهد. هنگامی که او درباره سفر خود حرف میزند، شنوندگان میتوانند صدای آبشار، نسیم سرد بادهای شمالی، رنگها و بوی شهرها و روستاها را احساس کنند. آشنایی با او هدیه واقعا گرانبهایی است. چه ارزشی میتوان برای چنین ارتباطی قائل شد؟ من نمیدانم، اما میتوانم با اعتماد بگویم که به وسیله این ارتباط و معاشرت من دانش، ادراک، مهارت سرمایه گذاری و شیوه زندگی خود را چندین بار گسترش دادم. امروزه به لطف گوتنبرگ، مارکونی و دیگر پیشگامان در زمینه ضبط اطلاعات ما همچنین می توانیم از میان دریاها و قرنها هم ارتباط برقرار کنیم. شاید شما نمی توانید آن فرد را ببینید، اما می توانید حرفهای او را بخوانید یا به صدای ضبط شده او گوش دهید. چرچیل، ارسطو ولیکن دیگر زنده نیستند، اما کلمات آنها هنوز هم می تواند بترسانند، الهام بخش و آموزش دهنده است. ارتباط و معاشرت یکی از 7 اصل برای ثروت و شادی است. علفهای هرز با تأثیر منفی را از زندگی خود دور نگه دارید. در عوض بذر تأثیر سازنده را بکارید. با این کار شما محصول خوبی به دست خواهید آورد که باور نمی کنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.